سلام، من امیرحسین فرزانه هستم و با یک اپیزود دیگه از پادکست امیفر در خدمتتون هستیم. ولی این دفعه یکم فرق میکنه. چرا؟ چون ما اولین ایونت حضوری پادکست امیفر رو برگزار کردیم. جمعی از مهمونای با ارزش پادکست و اپیزودهای قبل مهمونمون بودن، دوستای نزدیک اون از حوزه‌های مختلف، کسایی که ما رو ساپورت کردن و کمک کردن و تشویق کردن تا این پادکست به اینجا رشد بکنه. همه اینا رو کنار هم داشتیم تا با هم بیشتر آشنا بشیم، به هم بیشتر کمک بکنیم، شبکه سازی بکنیم و کمک بکنیم به رشد هم دیگه. هدف اصلیمون همین بود و تلاش کردیم که اینو پیاده سازی بکنیم. شروع ایونت با هنرنمایی شعبده و تردستی دانیال کاظمی همراه بود. اون کاری کرد که ما شوکه شدیم، تعجب کردیم و به وجد اومدیم. نشون بده باره دیگه. این بودش؟ یه بار بود؟ کاری کرد که چشممون لذت برد و احساسات مختلفی رو تونستیم تجربه کنیم که فیلم کاملش رو کانال یوتیوبمون هست. ولی این همه داستان نبود. دکتر محمد درویش، فعال خوشنام محیط زیست ایران، داستانی رو برای ما نقل کرد که دلمون آب شد. دیدیم ایران عجب سرزمین شگفت انگیزیه. داستان روستایی که تعداد عجیبی بستنی فروشی توش وجود داشت، داستان خیر و شر و اینکه داستان اون موقعی تموم میشه که اثر خودشو گذاشته باشه. این داستان شنیدنی رو قرار شما هم گوش بدید. دکتر محمود رضوانی بزرگ و دوست داشتنی، یک داستان شگفت انگیز عاشقانه از گلستان سعدی برای ما نقل کرد و شاید شما رو به فکر فرو ببره. داستان تایتانیک با تمام زیباییاش شاید یک ریشه بسیار جدی در ادبیات کهن ما داشته باشه. تایتانیک اولش مال ما بوده. گفتم این واقعا تایتانیکه. حالا میدونم تا حالا توش سلندیان اینا نبود. بعد اینکه چطور دکتر محمود رضوانی قدم تو مسیری به این سختی گذاشتن و کاری کردن که هر ایرانی میتونه بهش افتخار بکنه. ترجمه گلستان سعدی با این عظمت برای تمام مردم دنیا به زبان انگلیسی. حالا ایونتی که در این حد خوش انرژی بود و داشت بهمون خوش میگذشت، بی نصیب از موسیقی هم نبود. سپند داده با عود و تنبور ما رو مهمون کرد و یک داستان برای ما نقل کرد، داستان سفر قهرمان. و همه اینا در کنار هم اتفاقاتی بود که ما دوست داشتیم شما هم ما رو همراهی بکنین. به امید اینکه لذت ببرین و منتظر اپیزودهای بعدی باشین. من دوست دارم همینجا یه آرزو بکنم، یه روز همه در کنار هم در اجتماعی خیلی بزرگتر دور هم جمع بشیم و این احساسات زیبا رو کنار هم دیگه تجربه بکنیم. چیزی که توجه منو جلب کرد این بود که توی این روستایی که رفتیم 14 تا بستنی فروشی وجود داشت و من خیلی تعجب کردم این همه بستنی فروشی برای چی باید تو این روستا باشه. و وقتی که ماجرا رو پرسیدم گفتن که 12 سال پیش اینجا یه درخت توت کهنسالی وجود داشته که صاحب اون زمین تصمیم میگیره اونجا یه خونه بسازه و اون درخت رو قطع بکنه. همه اهالی میگن که این کارو نکن چون یه جفت لک‌لک روی اون درخت لونه داشتم. حالا این میگه من زمینمه و دلم میخواد اینجا خونه بسازم. هر چقدر میگن که خب آقا یه جوری این خونه رو طراحی کن که این درخت تو حیات خونه بیفته و قطع نشه. قبول نمیکنه و شبانه درخت رو قطع میکنه و این جفت لک‌لک بدون آشیان میمونن و اهالی میگن که ما هر روز شاهد تلاش این جفت لک‌لک بودیم برای اینکه بتونن برای خودشون یه خونه دیگه بسازن، ولی عصر باد میومد و همه اون شاخه ها رو میبرد. اینا خیلی ناراحت میشن، به کمک انجمن سبز چیا تصمیم میگیرن برای اینها یه لونه بسازن روی یکی از اون دکل های برق. خیلی هم امیدوار نبودن که لک‌لک ها قبول بکنن، اما لک‌لک ها قبول میکنن و روی اون امارت انسان ساخت زندگیشون رو ادامه میدن. لک‌لک‌ها تا مرداد ما در کنار دریاچه زریوار و اون روستا که اسمش دره تفیه زندگی میکنن. بعد 6 ماه میرن به سمت جنوب هورالعظیم و از
کویت خارج میشن. برای همینم هم به اینا میگن حاجی لک لک، چون از جنوب وارد ایران میشن. وقتی که وارد شدن این دفعه، یعنی اسفند ماه که دوباره وارد شدن، 4 جفت بودن. رفته بودن حتما برای رفقاشون گفته بودن که اینجا یه آدمای با معرفتی هستن که قدر ما رو میدونن. سال 1190 اون اتفاق افتاد. من 1402 رفتم اونجا، 1 ماه پیش 108 جفت بودن. و هزاران نفر ایرانی، هزاران نفر میان در تفی تا این اجتماع پرشکوه لکلک‌ها رو نگاه کنن. حالا مردم در تفی برای اینکه به اینا سرویس بدن، بستنی فروشی رو انداختن، حسیر بافی، گلیم بافی، صنایع خوشبارشون را افتاده، کلی اقامتگاه های بومگردی را افتاده، مهاجرت معکوس را افتاده. مردم دریافتن که اگر به طبیعت کمک بکنن، حال خودشون هم بهتر میشه، جیبشون هم بهتر میشه. یه چیزی تو این قصه هست که منو همیشه تکون میده. و اون خب سال 91 خب درخت توت توی حیات اینا بود، یه لعنت روی درخت توت بود که دو تا یه جفت لکلک روی اون داشتن زندگی میکردن. خب به خاطر وضعیت اقتصادی ایجاد بازار کسب و کار، این درخت توت قطع شد و این لکلک ها آواره شدن. این دانه ای که میبینید اولین دانه ایست که درست کردید. با درست کردن لانه چند سه تا چهار لانه دست سال بعدش دیدیم هجوم لکلک ها به روستای ما غیر قابل تصوره. چیزی تو این قصه هست که منو همیشه تکون میده و اون آدم بده این قصه است. اگه این آدم بده تو این قصه نبود که دلش رحمی اومد، اون جفت بلند نمیکرد، شاید هیچ کدوم از این قصه ها اتفاق نمی افتاد. من همیشه به فعالای محیط زیست میگم ممکنه یه قصه ای در وسط راه به نظر برسه که فرجام تلخی داره. این به خاطر اینه که ما مجال ندادیم قصه تموم بشه. قصه حتما فرجام خوبی خواهد داشت اگر ما آدمهای خوبی باشیم. زیاد وقت نمیدیم. حضرت سعدی این عشق رو در یک شعر به زیبایی به تصویر میکشه که من تو دانشگاه هم برکلی و دانشگاه آیووا اینا گفتم این تایتانیک اولش مال ما بوده. گفتم این واقعا تایتانیکه. حالا میدونم تا حالا توش سلندیان اینا نبود. خب اینو من میخوام. در اینجا یک پسر جوانی با معشوقش در یک کرو هستن. کرو یعنی قایق. و اینا در دریای اعظم هستند. در قدیم فرض بر این بوده، یه به اقیانوس میگفتن دریای اعظم یا بحر محیط. بحر محیط. و حالا داستانش رو من میخونم، بعد انگلیسی شو خدمتتون میخونم. میگه جوانی پاک باز و پاک رو بود که با پاکیز روی در کرو بود. چنین خواندم که در دریای اعظم به گردابی در افتادن با هم. چون الله آمدش تا دست گیرد پسر رو، مبادا کاندر آن حالت بمیرد. همی گفت از میان موج و تشویر، مرا بگذار و دست یار من گیر. همی گفت از میان موج، اصلا عجیبه نه؟
همی گفت از میان موج و تشفیر، مرا بگذار و دست یار من گیر. در این گفتن جهان بر وی برآشفت، شنیدندش که جان میداد و میگفت. حدیث عشق از آن بطال منیوش، که در سختی کند یاری فراموش. چنین کردند یاران زندگانی، ز کار افتاده بشنو تا بدانی. که سعدی راه و رسم عشق بازی، چنان داند که در بغداد تازی. دلارامی که داری دل درو بند، دگر چشم از همه عالم فرو بند. اگر مجنون لیلی زنده گشتی، حدیث عشق از این دفتر نوشتی. حالا انگلیسیش رو خدمتتون میگم. There once was a youth, handsome and well disposed, sitting with a damsel on a vessel, calm and composed. I have read that sailing on the great sea, happy and cool, suddenly together they fell into a whirlpool. As the sailor attempted to hold his hand, lest he might die in that lay of the land, he kept saying from the midst of the waves and distress, let go of me and rescue my mistress. While saying this, his world fell into disarray. With his dying breath, he was heard to say, hear not the story of love from that man of atrocity, who would forget a beloved in time of adversity. Thus we're leading a life, the true lovers. Learn it from an old hand who everything covers. As a wary Saadi of all the ins and outs of lovemaking, as an Arab in Baghdad deems speaking Arabic so easy an undertaking, to the heart consoler thou hast, tie thy heart. Let thy eyes be shut to any other sweetheart. Should Majnun of Layli come back from the dead, he would forget about his love story and copy this one instead. Yes. مرسی مرسی ممنون مرسی. میگن آن عیب، هر عیب که سلطان بپسندد هنر است. یا دلنشین شد سخنم تا تو قبولش کردی. آری آری سخن عشق نشانی دارد. گفتم صاحبان اصلی شمایید. یک سروده‌ایه به اسم سروده کرکوی. این سروده در واقع مربوط به نیایشیه که در آتشکده کرکوک در سیستان میخوندن. اینو ملک الشعرهای بهارم توی کتاب سبکشناسی یه تیکه این رو استفاده میکنه و میاره به عنوان قدیمی ترین نمونه شعر فارسی جدید. من براتون فقط اون رو میخونم. سروده اینه: فروخته بادا روش، خنیده گرشاسب پوش، همی پر است از جوش، نوش کن می نوش، دوست بدا گوش، به آفرین نهاد گوش، همیشه نیکی کوش، دی گذشت و دوش، به آفرین شاهی. بزرگی دیدم من در کوه ساری، قناعت کرده از دنیا به قاری. بزرگی دیدم من در کوه ساری، قناعت کرده از دنیا به قاری. چرا گفتم به شهر اندر نیایی، که باری بندی از دل برگشایی. بگفت آنجا پری رویان نغزند، چو گل بسیار شد پیلان بلغزند. In the mountains I witnessed a man, holy and grave, of all the earthly pleasures contented with a cave. Why, I said, wouldst thou not for the city depart, so thou couldst relax the bonds of thy heart? There dwell fairy-faced sweethearts, he did rumble,
Where there is too much mud, even elephants will stumble. در محفلی که خورشید در شمار ذره است، خود را بزرگ دیدن شرط ادب نباشد. ولی به هر حال امر فرمودن چشم. عرض کنم که من بیش از 52 ساله، یعنی از وقتی که دبیرستانی بودم، درس میدادم و خوب ترجمه میکردم. ترجمه های من اوائل در مورد ریاضیات بود و آمار و منطق، این رشته های اوله. بعد سردبیر رویتر اقتصادی بودم، دو سال 81-83 میلادی رفتم کار اقتصاد، بعد در بیکل انجام مترجمان و اینا. بعد تمام این مسائل باعث شد که من یک ابسشن، یک وسواس فکری پیدا کنم، اونم از نوع موربید ابسشن، اینه که چرا آثار بزرگان ما رو باید خارجی ها ترجمه کنن؟ چرا خیام رو باید فیتزجرالد، چرا اون نیکلسون، چرا اون آربری؟ متاسفانه جوابش خیلی ساده است، برای اینکه ما نمیتونیم. همین، وقتی در ایران صحبت از ترجمه میشه، همه فکر میکنن لزوماً زبان مبدع یه زبان بیگانه است و زبان مقصد فارسی است، از انگلیسی به فارسی، از فرانسه به فارسی. عکس اون صادق نیست، به ندرت این شد. چرا؟ برای اینکه یک اشراف خاصی رو میطلبه. آیا اشراف به زبان انگلیسی؟ من اصلا همه این واژه های وبستر رو حفظ باشم، یعنی انگلیسی بلدم؟ نه، من باید فرهنگش رو بدونم، تاریخ بدونم. بدون فرهنگ و تاریخ مگه میشه زبان رو دانست؟ من وقتی که مثلا میگن که الان مثلا سبز دیدم، لباس خانم سبز، مثلا گرین توی انگلیسی، آیا همین که اینو بدونم کافیه؟ نه، من باید دینوتیشنش رو، یعنی باید اینو بدونم که به چی دیگه دلالت میکنه. ما یه چیزی داریم دینوتیشن دلالت، یکی داریم کانوتیشن دلالت زمینی. مثلا این لغت گرین توی انگلیسی دلالت میکند بر خامی. مگه اینو ندونم که دیگه نمیدونم؟ وقتی به یکی میگه او یو ار استیل گرین، تو خامی. نه نگویم زان که تو خامی هنوز، در بهاری و ندیدستی تموز. یا مثلا دلالت میکند بر حسد. شما جا میگن از حسادت ترکید، اونا میگن she turned green with envy, with jealousy. یه مثال براتون بذارم، توی اون پسر شجاع، یه بار پسر شجاع داشت رد میشد، دید که خانم کوچولو با یکی داره میره با رقیب، که دیدم که یار میرود و در پیش رقیب. گفتم که عمر میرود و مرگ در قفاست، رقیب و مرگ تشبیه کرد. بعد من اونجا دیدم که این خانم کوچولو که داشت میرفت، این پسر شجاع سبز شد. من اون موقع از خودم سوال کردم چند درصد مردم اینو فهمیدن؟ هیچ درصد. برای این کسی که اینو کشیده، منظورش اینه که این داره حسادت میکنه، این زبانه. هم فکر کنه که این انعکاس نور و خورشید و جنگله. نه، این زبانه. تا اینا رو ندونی اسمش نمیشه اشراف و خیلی چیزهای دیگه. فکر کردم که خب من برم، همش این ذهنم میگفت، گفتم خب منم برم یه کاری بکنم، ولی میترسیدم. خب ترسم داشت. بزرگانی مثل محمد حقوقی، دکتر حسین عمومی، فریدون مشیری و خیلی ها به من میگفتن کار توه، باید بکنی. میخواستم بکنم ولی خب میترسیدم، ترسم داشت، میدونید کجا برم. بعد رفتم اول برای میخواستم خودآزمایی کنم ببینم من میتونم، اول خب ببینم دیگه چه جوری. رفتم اینو نگاه کردم، دم اینجوریه. بعد گفتم خب حضرت مولانا رو حالا با عنوان مجعول یا هر چیز رومی خارجی ها میشناسن، حافظ رو کم دیدم، بعدم سعدی رو نمیشناسن. سعدی رو البته توی فرانسه میشناسن، اصلا اونا میشناسن، ولی کافی نیست. حدود 200 سال پیش رالف والدو امرسون تو امریکا کله پای سعدیه، یعنی رابطه اون به سعدی مثل رابطه گوته به حافظه، ولی باز کافی نیست. دم سعدی واقعا مهجوره، این بزرگ رو کسی، اگر سعدی نبود اصلا حافظ نبود، اصلا سعدی است که همه کار. گفتم خب من باید برم سراغ سعدی، اما سراغ چیه سعدی؟ سعدی بالای 20 کار داره، گلستان، بوستان، ملمع، قصه چی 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 طیبه. گفتم میرم سراغ گلستان. چرا گلستان؟ برای اینکه نثره. گفتم بذار خارجی ها ببینن که ما داستان و داستانک هم داریم، حتی در حد مینیمالیسم، در حد یه خط، تو را که خانه نه این است، بازی نه این است، یه خط، یه داستان کامل.
گفتم خب حالا برم ببینم اینا که ترجمه کردن چیکار کردن. رفتم ترجمه های قبلی رو از سعدی رو از گلستان رو گرفتم. بهترینش حدود 200 سال پیش بود، مال اون زمانه، به اسم جیمز راس انگلیسی. این آقا انگلیسیش خوب بود. من تو دانشگاه برکلی هم حدود 8 سال پیش، 7 سال خورده پیش، من دانشگاه برکلی سخنرانی داشتم. توی اون سخنرانی هم ملک الشعرای امریکا، پویت لوریت امریکا رابرت هست نشسته، هستش توی یوتیوب اینا، و رئیس انجمن شعرای امریکا یعنی چانسلر اف امریکن اکادمی اف پوئتس، اونم نشسته، برند هیلمن. برای اینا هم نشسته بود و اینا، که اینو من گفتم که این آقا انگلیسیش خوب بوده، خندیدن، گفتن انگلیسیش خوب بوده. گفتم خب نه، هر که آینه سازد سکندری دان، هر کی که انگلیسیه که انگلیسیش خوب نیست که. بعد خلاصه کاره، بعد من رفتم اینو گرفتم، دیدم که این آقا خوب تا یعنی انگلیسیش خوبه، اما اشکالاتی که داره، یکی در همنه. اینو به این دلیل میگم که صاحب اصلی این کاری که من کردم شمایید، گزارش بعد خدمت شما باید بده. دیدم این آقا اومده با همنویسه ها مشکل داره، هامگرافز. یه جایی حضرت سعدی داره به صراحت از کنعان پسر نوح صحبت میکنه، اون پسر، این سرزمین کنعان ترجمه کرد. اصلا تو چجوری شخص و سرزمین فهمیدی؟ پس تا ثریا کج رفت با جناس های ناقص، که انگلیسی ها بهش میگن هترونیم، اونایی که یکسان نوشته میشه دو جور خونده میشه، مشکل داشته. صبحدم ناله قمری شنو از طرف چمن، تا فراموش کنی فتنه دور قمری. قمری قمری، اینو بهش میگیم جناس ناقص. جایی حضرت سعدی میفرماید گفت ای سعدی، چگونه همی بینی این دیبای معلم بر این حیوان لایعلم؟ معلم صفت است، یعنی منقوش رنگین. این اصلا معلم ترجمه کرده، اصلا نفهمیده. در جایی تو اونجا خداوند میفرماد، اونجا که یا ملائکتی فلان، میگه من از بسیاری دعا و زاری بنده همی شرم دارم. کی شرم داره؟ خدا. خدا بدهکار خودشو میدونه. این آقا اومده جوری ترجمه کرده که خدا گفته من از داشتن این بنده شرم دارم، اصلا عوض شد. و بعدش میگه کرم بین و لطف خداوندگار، گناه بنده کرد دست او شرمسار. خب این خارجیه گیج نشه، بگه خدا اینا چرا یه حالت سینوسی داره، خوبه بده، خوبه بده، چه جوری داستانش. میدونید این مشکلاتشون اینا بود. و تاریخ، ببینید دوستان، شما تا تاریخ ندونید نمیفهمید ادبیاتو. در حافظ گفتم میگه که دیدی آن قهقهه کبک خرامان حافظ، که ز سرپنجه شاهین قضا غافل بود. خب من یادمه تو خیابون من اوف استریت، میگه که خود دوتا پرنده، یکی که مقدار بیشتر بلده میگه صنعت مراعات نظیره، کسی که تاریخ بلده میدونه اون کبک خرامان شاه شیخ ابو اسحاق، اون شاهین قضا همون امیر مبارز الدین محمده. بهش گفتن آقا دور بیرون شیرازه داره میاد، گفت بده بخوریم، گفتم شادخاری و فلان و اینا، اومد گرفت اونجا. ما باید اینا رو میدونستیم. من اینا رو نشستم. بعد یکی دیگه هست مال ادوارد هاتسک، این آقا مجاره، این از رون کپی کرده بوده، کپی ناشیانه. من دیدم اینا واقعا خوب نیست. اینا رو که دیدم، دیدم انگار میتونم، دیدم خب پس باید بتونم، من که انگار باید بتونم. خلاصه شروع کردیم و واقعا نمیدونستم چقدر طول میکشه. به دریایی در افتادم که پایانش نمیبینم، کسی را پنجه افکندم که درمانش نمیدانه. مثلا نمیدونستم سعدی یعنی چجوری. خبتیم ولی میریم دیگه، شجاعت ناشی از جهل. فکر ندارم که 2 سال بشه، ولی شد 10 سال خورده ای. اولیه این سعدی اصلا نمیدونم از کجا. پریز داشتم کلاسای گلستان رو، خب من درس میدادم و اصلا بعضی وقتا هم اولا من حیرت میکنم خودم، بعضی میگم اینو رو من ترجمه کردم کی شد. حالا یه چیزی رو بهتون بگم، خدا شاهده نه قصد، هیچ قصدی ندارم. من قبلا شنیده بودم که یک مصرع هدیه خداوند است. حالا به هر چی میخواین اسمشو بذاری، جرقه از کائنات، حالا هر چی، یعنی معلومه که اول حافظ این به ذهنش خورده. من بعضی وقتا مثلا یه 10 تا بیت رو میذاشتم جلو، خدای من اینو چیکارش کنم، من اینو چیکارش کنم. اینا یه دفعه جرقه میزد، میزد، میگرفتم بقیهش میمد. میدونید یعنی به اون تر. حضرت سعدی به صورت سمبولیک خیلی چیز داره. یه جایی وقتی که میخواد صحبت تواضع و تکبر کنه،
میاد دو تا در واقع سمبول، دو تا سمبول نماد انتخاب میکنه، یکی پرده، یکی پرچم، پرچم جنگ، لوا و اینا. پرچم میاد به این پرده پرخاش میکنه، میگه جنگا رو من میکنم، بدبختی ها رو من میکشم، خاک خلا رو من میخورم، کیفا رو تو میکنی، تو اونجا نشسته. این چه وضعیه؟ همیشه همینه دیگه. دیگه میگه چه رنج ها که کشیدند و دیگری آسود، چه گنج ها که نهادند و دیگری برداشت. به اون طرف حالا اینه، میگه این حکایت شنو که در بغداد، رایت و پرده را خلاف افتاد، دعواشون شد. رایت از گرد راه و رنج رکاب، گفت با پرده از طریق عتاب. من و تو هر دو خواجه تاشانیم، هممون تاش پسوندی است به معنی هم، مثل هم کلاس که میگیم یا همکار. خواجه تاش یعنی هم خواجه. من و تو هر دو خواجه تاشانیم، بنده بارگاه سلطانیم. من ز خدمت دمی نیاسودم، گاه و بیگاه در سفر بودم. تو نه رنج آزموده ای نه حصار، نه بیابان و باد و گرد و غبار. قدم من به سعی پیشتر است، پس چرا عزت تو بیشتر است؟ تو برای بندگان محرویی، با غلامان یاسمن بویی. من فتاده به دست شاگردان، نوکر به سفر پایبند و سرگردان. چرا؟ پرده جواب داد، گفت من سر بر آستان دارم، نه چو تو سر بر آسمان دارم. هر که بیهوده گردن افرازد، خیشتن را به گردن اندازد. Listen to what once occurred in Baghdad, the dispute between a curtain and a standard. Anon the road dust and the stirrups irritation, the standard told the curtain by way of vituperation. Thou and I are servants of the same Lord, to the king's court fastened by one cord. Not a moment have I been relieved from duty, every so often on a trip, ugly or of beauty. Thou hast neither siege nor toil sustained, thyself neither against wilderness and wind, nor dust and dirt maintained. In endeavor my step surpasses thine, then why is thy dignity more than mine? Thou wert with the moon-faced maids, enjoyest the company of jasmine-scenting aids. But I have fallen into the hands of the servants, bound to travel, wandering like vagrants. The curtain said, humble I lay my head at the threshold, but thou holdest thine heavenwards and bold. He who sticks out his neck in vain will only incur others' disdain. قربان شما. حالا مرسی. بله مرسی، ممنون ممنون. عرض کنم که بعضی هم میگن که تو سعدی تناقض هست. این آقایون یا خانوم ها یه ذره مثل من کم مایان. ببینید من که اصلا بیمایم، ولی اونا ببینید، گلستان یک کتاب رئاله عزیزان، بوستان ایدئال است. اگر شما در گلستان، ببینید گلستان یه آینه است گرفته جلو جامعه، هر چی توش بوده افتاده این تو، یه جا گفته دروغ مصلحت، یه جا گفته چی، اگر تناقضی هست این تناقضی است که تو من و شماست و هست. میدونید چی میگم؟ اون میگن که آقا چرا گفته گبر و ترسا فلان، شما میخوام بگین تو جامعه ما اینا نیست. بعضی هم میگن که آره سعدی شاهد باز بوده. آقا شاهد باز، خب سعدی رو جو دزدی هم گفته دوز بوده. سعدی هر آنچه در جامعه بوده اون شجاعت رو داشته که آورده. اگر هر آنچه شما توی بوستان دیدید منویات سعدی است، آنچه که تو گلستانه من و شما ایم. دقیق فرمودید، یعنی این چیزیست که راجع به سعدی. اینو من تو رادیو هم گفتم، با گفتم یه رفع اتهامی از حضرت شیخ و یه رفع ابهامی بشه با اینه که متنقل شجاعی که میگه دیگه، بقیه همه تو آسمونا شعر میگن، رو زمینم گفت. میدونید رو زمین
حالا یه چهار بیت که من خدمتتون انقدر اینو من نصیحت خوبی است. بس نامور به زیر زمین دفن کردند، بس نامور به زیر زمین دفن کردند، کس هستیش به روی زمین بر نشان نماند. وان پیر لاشه را که سپردند زیر گل، خاکش چنان بخورد که از او استخوان نماند. زنده است نام فرخ نوشیروان به خیر، زنده است نام فرخ نوشیروان به خیر، گرچه بسی گذشت که نوشیروان نماند. خیری کنی فلان غنیمت شمار عمر، خیری کنی فلان غنیمت شمار عمر، زان پیشتر که بانگ برایت فلان نماند. انگلیسی را میشه با اوت خونم. Inhumed is many a luminary. No trace of whom is left. Inhumed is many a luminary, no trace of whom is left. And that old carcass committed to the dust is so consumed, not a shard of bone is left. Notwithstanding years have elapsed since Nushirvan's demise, in good repute his renown is left. Be munificent, O thou, and avail thyself of life. Be munificent, O thou, and avail thyself of life. Long before the cry is raised, thou hast perished, and nothing is left. برای حسن ختام البته ایشون که تا هر موقع من فقط اون سبیت شاهکار بنی آدم رو خدمتون تقدیم کنم. فقط خواهش من می‌خواستم یه نکته رو اشاره کنم، خیلی مربوط میشه به این ماجرای سعدی. من به عنوان یک فعال محیط زیست می‌خواستم بگم که سعدی یکی از وجوهش که کمتر در موردش صحبت شده فهم شگفت‌انگیز بوم شناختیشه. یعنی واقعا شگفت‌انگیزه. ما میگیم که وقتی در مورد اکوسیستم صحبت میکنیم میگیم که اجزای اکوسیستم آنچنان به هم پیوستن که اگر خللی در بخشی از اون ایجاد بشه تمام اجزای دیگر رو متاثر میکنه. همه چی به هم دیگه ارتباط داره و برای همه ما به یه اصلی رسیدیم به نام باترفلای افکت، اصل پروانه. از 1972 این اصل در واقع مطرح شد. این اصل میگه اجزای اکوسیستم اونقدر دیگه به هم مرتبطن که اگر یک پروانه بال خودش رو در آمازون به حرکت در بیاره ممکنه منجر به یک طوفان مهیبی هزاران کیلومتر آنسوتر در نوادا بشه. اینقدر اجزای اکوسیستم به هم مرتبطن. و این مفهوم عمیق رو 800 سال پیش یه ایرانی به تمام دنیا گفته. باورت میشن میرسه
وقتی که سعدی میگه بنی آدم اعضای یک پیکرند که در آفرینش ز یک گوهرند، چه عضوی به درد آورد روزگار دگر عضوها را نماند قرار، داره تاکید میکنه بر پیوستگی و پیچیدگی و انسجام این اکوسیستم. تو نمیتونی یک قسمتش رو حذف کنی، همونطور که نمیتونی تو بگی اشکالی نداره من کلیه رو میدم کنار، قلب رو میدم کنار، پا رو میدم، دست رو میدم. نه، تو برای اینکه حد اکثر بیشینه در واقع پتانسیل خودتو و تاباوری خودتو داشته باشی به همه اینها کنار هم نیاز داری و بالاتر از این به همه سلایق و تفکرها و ایدئولوژیها نیاز داری و بالاتر از این به همه زیستمندان نیاز داری و بالاتر از این به همه چشماندازهای هوشربای این سرزمین نیاز داری. هنرمند کسیه که بتونه راهی برای معیشت خودش انتخاب بکنه که امتداد معیشتش منجر به آزار هیچ کدوم از این مؤلفه ها نشه، اون تاب‌آوری واقعی. من اخیراً یکی از دانشجوام که رفته بود در مورد اینکه چرا در استان ایلام 70% بلوط‌ها در معرض فروپاشی قرار گرفتن، با اینکه استان ایلام نسبت به دیگر 14 استانی که زاگرس درش قرار گرفته کمتر توسعه یافته است، دریافتیم که رفتن دارکوب‌های سرسرخ از جنگل‌های زاگرس به دلیل ورود سگ‌های گله و کشاورزی در زیرشکوب و گلازنی، یعنی رفتن امنیت زاگرس برای هدهدها و دارکوب‌های سرسرخ باعث شده اونها دیگه مجال پیدا نکنن لارو سوسکا رو از لای پوست بلوط در بیارن و بخورن و اجازه ندن اونها تبدیل به سوسک بشن و این سوسکا دارن بلوط‌ها رو از بین میبرن و بلوط‌ها که از بین میرن کارون از بین میره، کرخه از بین میره و 45% آب شیرین ایران از بین میره. این مفهوم رو به درستی در واقع توی این سبیت جادویی داره سعدی میگه. سعدی واقعا آدم شگفت انگیزیه. وقتی میخواد از فردوسی یاد بکنه با اون همه اشعار بلندش میگه چنین گفت فردوسی پاکزاد که رحمت بران تربت پاک باد، میازار موری که دانه کش است که جان دارد و جان شیرین خوش است. و بعد خودش اضافه میکنه سیاه اندرون باشد و سنگ دل که خواهد که موری شود تنگ دل. یعنی تو به شرطی هموطن منی که ادامه زندگی تو منجر به آزار یک مورچه هم نشه. و اون چیزی که امروز جهان بهش رسیده به نام بیوکراسی یا زیستالاری و ما 800 تا 1000 سال قبل سعدی و فردوسی عزیز ما بهش رسیده. درود بر شما. خیلی استفاده آسمان که قبل از این که من اونو بخونم تایید فرمایش های دکتر واقعی دکتر تو امریکا یه بار توی یه جنگل دیدن که اینا داره خوش میشه، یکی گفتن یه بومشناس گفت گرگا رو بیرون کردید، گفتن چه ربطی داره، گرگا رو آوردند، گرگا دیدن که اونو خورده اونو خورده، بعد آب جاری شده، اینا یه زنجیره است. یا شبیه من یه شاگردی دارم استاد فیزیک تو امریکا، بعد تو اینستاگرام رو راجع من یه چیزایی گفته، بعد یه روز من همینطور بی دلیل یادش افتادم، بی دلیل هنوز فکر از ذهن من نگذشته بودم تلفنم زنگ زد، گفتم علی جو من همه الان داشتم به تو فکر میکردم. گفت خب استاد فکر میکنی پس اون کوانتم انتنگلمنت چیه؟ تو فیزیک همه الان که با همین علم قاصر کوانتم که خب میدونم ذرات کوچیک، یک کوانتم این ور یونیورس، یک کوانتم اون ور، 125 بیلیون لایت ایرز اوی، 125 میلیارد سال نوری از هم دوره، اینا با هم در ارتباط هم، این میچرخه اونا میچرخه. وقت شما خواهی بگید تلپاتی نیست؟ شما بخواهی بگید اینا که الان های دکتر اینا با هم مرتبط نیستن؟ قطعا هستن، اینا همه کاملا مرتبط. بنی آدم از بخونم یا با هم بنی آدم اعضای یک پیکرند که در آفرینش ز یک گوهرند. این گوهر یعنی جوهر، ما گوهر دو تا معنی داره، یکی یعنی جم سنگ قیمتی، یکی گوهر یعنی جوهر اسانس. حضرت حافظ هم که میگه گوهر پاک بباید که شود طالب فیض، ورنه هر خشت و گلی لولو و مرجان نشود. گوهره، اون جوهره وجودت، اسنس
که بنی آدم اعضای یک پیکرند که در آفرینش یک گوهرند. چو عضوی به درد آورد روزگار، دگر عضوها را نماند قرار. تو که از مهنت دیگران بیغمی، نشاید که نامت نهند آدمی. Children of Adam are members of one whole existence, being in creation made up one common essence. Should the vicissitudes of destiny afflict one with pain, other members perforce will uncomfortable remain. Thou who art apathetic about other people's desolation, doest not for sure merit the human appellation.